تو این ویدیو قرار در مورد گروپ بای فولدر و گروپ بای دیتا سورس تیبل صحبت بکنیم و ببینیم این قابلیت رو چجوری میتونیم ازش استفاده کنیم. یه زمانی هست شما یه دیتایی رو میارید و توی چند تا تیبل و میخواید اینا رو ببرید، چند تا از این فیلدهاش رو میخواید ببرید توی فولدر و قرار بدید و خودتون فولدرتون رو ایجاد بکنید. خب ما اینجا گزینه‌های مختلفی داریم، از جمله نگاه کنید نوشته گروپ بای دیتا سورس تیبل. از کجا؟ از این آپشن. خب من اینجا اگه اینا بذارم روی گروپ بای فولدر، ببین یه چنین چیزی رو بهتون میده خب که اطلاعات شما داخلش قرار گرفته و اون فیلد هایی که تو اون جدول هست مثل ریژن از پیپل و ریژن منیجر باز هم از پیپله. خب ما باید اینجا چیکار کنیم؟ ما میتونیم اینجا بیایم گزینه کلیک راست بکنیم، فرقی نمیکنه که کجا میخواید کلیک راست بکنید، فرقی نمیکنه رو کدوم فیلد میخواید کلیک راست بکنید، ولی اینجا میتونید گروپ بای درست کنید، گروپ بای فولدر. من تیک اولش رو میزنم، اینجا رو نگاه کنید، بر اساس دیتا سورس، بر اساس فولدری که خودم میخوام بیام و درستش کنم. خب کلیک راست میکنیم پایین صفحه‌ای که خالیه و گزینه Create فولدر رو میزنیم. اسمش رو چی میذاریم؟ من برای مثال میذارم تست که خودم میدونم. حالا تو این تسته قراره چه چیزایی رو ما قرار بدیم؟ میتونیم فیلدهای محاسباتی توش قرار بدیم، میتونیم خود فیلدها رو قرار بدیم. برای مثال من میخوام بیام یک فیلد محاسباتی بسازم و ببرمش تو اون گروپ، یعنی چندین فیلد محاسباتی من بخوام ایجاد بکنم و ببرمش اونجا. حالا فیلد محاسباتی من میگم سام سلز رو برای من بگیر، میخوام میانگین بچه تقسیم بر کانت خود سیلز من بکن که میانگین رو به من بده. من اینجا از اسم اوریج استفاده میکنم و اوکی رو میزنم و فقط کافیه درگ بکنم بیارم بندازم روش. درست شد؟ حالا فیلدهای دیگه هم من میتونم بیام استفاده بکنم ازش، یعنی میتونیم بیایم یک فیلد دیگه هم من چند تا رو برای مثال انتخاب بکنم. میخوایم فیلدهای دیگر رو میخوایم بهش اضافه کنیم، برای مثال مثلا کاتگوری ساب کاتگوری رو بیاریم مثلا بندازیم اینجا. خب همونجور که میبینید برای تیبل میایم اینجا و میبینیم فیلد محاسباتی هم که برای ما ساخته. اما داستانی که وجود داره، من بیام اینجا اینا حالتش رو دیلیت بکنم، اما توی بخش تیبل دیتا سورس میخوام بیام روی سیلز یک فیلد محاسباتی بسازم. بچه فیلد محاسباتی رو ما توی ویدیوهای قبلی کامل در موردش صحبت کردیم. اینه که من اینجا چیزی در موردش نمیگم چون تو ویدیوهای بخش دیتا سورس کامل در موردش صحبت کردیم، حتی اومدیم توی بخش شیت دیدیم تو شیت چجوری میشه فیلد محاسباتی ساخت. الان هم که با هم دیگه داریم ببینیم. بازم اینجا من میگم سام سیلز تقسیم بر کانت سیلز که میانگین رو به ما میده. اینجا هم میذاریم اسمشو اوریج اوریج 1 و اوکی. خب حالا اینجا میبینید اومده برای من میجر رو جدا کرده، یعنی من اینجا باز هم اگر فیلد محاسباتی بسازیم اینجا جداگونه میاره اینو نمایش میده، اما توی فولدرها
اینجوری نیست. شما میتونید هر فیلد محاسباتی که خواستید و توی فولدرها اضافه کنید، فرق نمیکنه. پس بهتون کمک میکنه که بتونید خیلی کاتگورایز شده اون فیلد هایی که میخواید کنار همدیگه قرار بدید و ازش استفاده کنید. یا مثلا یه فولدر کلکولیشن بسازید برای خود دیتا سورس اوردرزتون و بتونید خیلی راحت ازش استفاده بکنید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.